دبایی اصل بایی دیده نارنجیم آقا کوتاه یه تکل خطردار داور دست به چیت میشه یه لحظه بیا برو یه لحظه بیا دبایی اصل بایی اصلا 60 تومن یک تومن پول بایی چند؟
Hani zempe hani boyu. یک کیلو 20 همین باره داشت علی پیاز اینجا آماده بودم سیر گرفته بودم گفتم بدهکارم گرفتم خلاص بزرگه بس اینجا میشه خیلی اون رو برکم داری کمر رو کار خفم واسه شروع قشنگ و تصویرای عالی حال میدادد تا شستن بشقابی یه سقف محکم و بدون شکافی دل آروم بود انگیزه بود کافی دلا لرزید و نفهمیدیم چی شد فقط آینده گذشتگی چی شد و سیاست از رابطه قیچی شد نفهمیدیم چجور رابطه جدی شد منو میخواستی کنار من بودی ته سال اول رسید به خوبی منم خوبم بدون کم بودی دل نمیکنم ازت نه به این زودی من عاشق تو بودم و با همه وجودم و ترانه هامو بودم و بگو چرا نموندی من عاشق تو بودم و با همه وجودم و ترانه